وایسا وایسا، هر چیزی که راجع به عمل بینی میخوای بدونی دقیقا همینجاست. سلام بچه ها، چطورین؟ من مهندسم اینجا، شما بگین مهدی کاله. خیلی آقا خوش اومدین به چنل یوتیوب من، ببخشید چنل یوتیوب خودتون. آقا امروز میخوام 0 تا 100 عمل بینی رو بهتون بگم. انقدر از من سوال پرسیده بودین که عمل بینی چطوریه، درد داره درد نداره. تصمیم گرفتم یه ویدیو درست کنم تا از الان تا 10 سال دیگه هر کی خواست عمل بینی انجام بده بیاد سر بزنه به ویدیو من. نگران نباشید، به همه یه سوالاتون جواب میدم. فقط دیگه میدونین سوالاتون از من کجا بپرسین دیگه، اینجا تو نره حتما فالو کنید، خیلی خوشحال میشم. بریم که داشته باشیم. چرا عمل بینی؟ اولین سوال همینه. بیاین همین الان تکلیفمون رو با خودمون معلوم کنیم، با هم تعارف که نداریم. اگه میخوای به حرف خاله و عمه و زندایی بیای عمل کنی، این کارو نکن. کسی که الان از بلیط ایراد میگیره، یه بارم عمل کنی ایراد میگیره، دو بارم عمل کنی ایراد میگیره، تا 10 بارم جا داره که ازت ایراد بگیره به خدا. ولی اگر خودت میخوای که این کار انجام بدی، یعنی چی؟ یعنی که با خودت به نتیجه رسیدی که زیباترم میکنه، اعتماد به نفسم رو بیشتر میکنه، تنفسم رو بهتر میکنه، حالم رو خوب میکنه، اون وقت بیا عمل کن. کتاب رفرنس میگه خانوما از پایان 16 سالگی، آقایونم از پایان 17 سالگی. حالا من یکی میگه دروغ نگو، دوستم 14 سالش بود من عمل کرد. آقا طبق علم و کتاب اینه، کسی که 14 سالگی داره عمل میکنه هنوز رشد دماغش کامل نشده، هنوز تو دوره بلوغه. اونایی که میخوان 14 سالگی عمل بکنن باید برن نامه از پزشک قانونی بگیرن که بیان واسه یه عمل. آقا اعتماد به نفس خیلی به خدا مهمه، اعتماد به نفستون رو حفظ کنید. 2 سال وایستین، 16 سالتون که شد راحت بیان عمل. تالس به بینیه استخونی گوشتی قزروفی به گوشت خورده. اصلا چی باعث میشه که یه بینی گوشتی باشه، یکی استخونی، یکی قزروفی؟ همه چی بستگی به 2 تا چیز داره. 1. ضخامت پوست تو. 2. قزروفات. چرا؟ چون قزروفات اگر ضعیف باشن یا قوی باشن تکلیف فرق داره. مثلا میام میگم ما بینیمون استخونی قزروفی گوشتی بوده داداش، نمیشه که ستاش. کلن اینطوریه که این قسمت بینی ما استخونه، یعنی 2/3 انتهایی و 1/3 ابتدایی بینی ما قزروفیه. این یه تیکه تعیین میکنه که بینی تو گوشتیه یا بینی استخونیه. آقا اگه قوز داشته باشی، پوستت هم نازک باشه، تبریک میگم، تو یه خوشبختی، تو یه بینی استخونی داری. چرا خوشبخت؟ این قوزه رو که برداری خیلی تغییر میکنی، ورمات هم خیلی زود میخوابه. در نتیجه تو یه آدم خیلی خوشحال هستی که 2 تا بال اینجا داری، پرواز میکنی از خوشحالی. ولی اگر ضخامت پوستت زیاد باشه، قوز نداشته باشی و اینجا یه توپل داشته باشی، گوشتی هستی عزیزم. و این نشون دهنده این نیستش که حتما بینیت بد میشه یا بینی خوبی نخواهی داشت، نه اینطوری نیست اصلا. جراحی که انتخاب میکنی باید جراحی باشه که تبحر خیلی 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 زیادی داشته باشه، متخصص بینی های گوشتی باشه اصطلاحا. 2 اینکه صبرت باید خیلی زیاد باشه. انتظاری که از بینی استخونی داریم رو هیچ وقت از یک بینی گوشتی نداریم. از راز ورم میگم، ما بینی استخونی ورمش زود میخوابه، بینی گوشتی باید صبر کنه. استخونی ها 1 سال، گوشتی ها 2 تا 3 سال ورم دارن. نگران نباش بعد باشه. بینیای قزروفی بینی هایی هستن که پوستشون یک کم از بینی های گوشتی ضخامتش کمتره، ولی خب این توپله هست و قزروفاش نیم بد فرم. حالا ببینم بینی من به نظرتون گوشتیه، استخونیه، قزروفیه، چجوری هست؟ ببین اولش بهت بگم هر دکتری که خیلی گرون میگیره لزوما خوب نیست، هر دکتری هم که خیلی ارزون میگیره لزوما خوب نیست. 0 و 100 نداره، ولی لزوما اینطوری نیستش. شما تصمیم گرفتی عمل کنی، اوکی، از یه دکتری خوشت اومد، برو مریضاشو ببین.
شما نمیدونی که توی بینی تو داشت اتفاقی میفته وقتی سر عملی، ولی اون جراح از اون نمونه کارها از اون مریض هایی که داخل مطب هستن میتونی متوجه بشی که آیا کارش خوبه آیا کارش بده. لزوما به پیجای اینستاگرامی اعتماد نکن، ازش که رو صحبت کنی، تکنیک کارشو ازش بخواین. مثلا یکی میاد میگه من دلم نمیخواد بینیه من هیچ برشی بخوره. خب عزیز من، تو باید بری پیش پزشکی که داره جراحی کلوز انجام میده. حالا جراحی کلوز هم منم بهتون میگم چه جوریه، ولی وقتی که میخواین جراحی رو انتخاب بکنی نه بر اساس حرف دیگران تصمیم رو بگیرین، چون تصمیمیه که صاف وسط صورتته. توی تصمیم دقت کن، جراح درستی رو انتخاب کن واسه این کار. جراحی بینی کنن دو نوعه، یا کلوز یا بسته، یا اوپن یا باز. توی جراحی کلوز هیچ بخیه بینیتون نمیخوره، پایه بینیتون برش داده نمیشه، در نتیجه اسکار بخیه ندارین، در نتیجه دیگه نگران جای بخیه و اینا نیستین، تمام برش ها از داخل بینی خورده میشه. و توی جراحی اوپن پایه بینی برش میخوره، پوست باز میشه، کلن بالا میاد و بعد جراح کارش انجام میده. سوال حیاتی همه، عمل بینی درد داره؟ مگه میشه اصلا عمل کنی درد نداشته باشی؟ به جرأت عمل بینی تنها عملیه که هیچ دردی نداره، تو واقعا هیچ دردی رو حس نمی کنی. حالا درسته بعد از یه مدتی چون گچ روی بینیت فشار میاره ممکنه یه مقداری کلافگی داشته باشی، ولی واقعا هیچ دردی نداری. ما همیشه بهش میگیم بیدردترین عملی که هستش. سوال بعدیتون راجع به عوارضه، مگه میشه عمل کنی عوارض نداشته باشه؟ وای نکنه بینیمون کندشه بیفته، وای نکنه بعدش وقتی که بخوایم بهش دست بزنیم بینیمون بره تو. عزیز من، عملی که درست انجام شده باشه عوارض نداره، هر عملی میخواد باشه. اگرم داشته باشه کمترین میزان عوارض رو داره. همون حرفی که بهت گفتم، جراحی باید باشه که علاوه بر اینکه به زیبایی بینی تو داره توجه میکنه، به ساختار راه هوایی، به تنفست، به همه اینا توجه کنه. یک جراح وظیفه شناس با وجدان. نمیتونی تو زیبایی رو فقط در نظر بگیری، بینی دقیقا مجرای اول راه هوایی هستش، هوا از بینی رد میشه، شما باید یه ساختار هوایی درست داشته باشین که بتونین راحت تنفس کنین. در نتیجه اگر که تمام این فاکتورها کنار هم دیگه قرار بگیره، تو یه عمل کاملا بدون عارضه خواهی داشت. سوال بعدی اینه که ما چه آزمایش هایی باید بریم وقتی که میخوایم عمل کنیم. ببین روتین هر جراحی باهاش با هم دیگه فرق داره، خب ولی یه سری آزمایش ها شامل این که تو هموگلوبینت چنده، انعقادت چطوریه، آیا این که خدایی نکرده بیماری های HIV و HBS و یعنی هپاتیت و اینا داشته باشی یا نداشته باشی، یه سری آزمایش های روتین رو تو باید چک بکنی و تشریف میری برای عمل. همیشه سوال اصلی که از من میپرسن اینه، روز اول با خودمون چی بیاریم؟ یه سری مدارک شناسایی، آزمایشات، هر چیزی که دکترت گفته. آبان‌ناناس حتما با خودت داشته باش. دیگه چی؟ یخ. کمپرس یخ تو 48 ساعت اول عمل بینی خیلی مهمه. از این عینکای ژله‌ای که عکسشو اینجا میذارم حتما بخر. یه 5-6 تا بخر، هر 5 دقیقه یه بار عینکا رو بذار رو صورتت. میدونم یخ میزنی ولی مهم نیست، دماغت مهمتره. یادت باشه 8 ساعت قبل از اینکه وارد اتاق عمل بشی ناشتا بشی. چرا؟ چون توی بینشی باید معدت خالی باشه. حالا تشریف آوردید تو اتاق عمل، ما ازت استقبالم میکنیم، ولی چند تا نکته یادت باشه.
چیز فلزی با خودت نداشته باش. اگه پرسینگ داری پرسینگاتو در بیار. اونا که علنگو دارن خیلی اصرار دارن که دستشون در نمیاد، از این جورابا هستش بندازین تو دستتون بکشین قشنگ در میاد. اگه لاک داری لاکاتو کلا پاک کن. اگه مثلا من ناخون داری ناخوناتو برو ریموف کن. اینا همش به خاطر خودتونه، اصلا سختگیری خاصی نیستش. دیگه اینجا وارد اتاق عمل میشی. اگه همه کارهایی که بهت گفتم رو انجام داده باشی، مطمئن باشی عمل فوق‌العاده در پیش داری. حتما منتظر پارت 2 این ویدیو یعنی حین عمل و مراقبت های بعد از عمل باش. مرسی که تا اینجا همراه من بودی، مرسی که نگاه کردی، خیلی دوست دارم. خدافظ. اصلا دوباره بگم ویدیو پارت بعدی داره ها، یادتون نره.